شما و مغازه های شما، چون شما واقعا یکی از ایرونی های خیلی فعال هستین اینجا و یکی از آدم های موفق در بیزینس. من خیلی خوشحال میشم که از کارهای شما یه قسمت هایش رو فیلم برداری کنیم و اگه بشه در لس آنجلس به هموطنان عزیزمون که اونجا زندگی میکنن نشون بدیم که واقعا یک نفر با فعالیت میتونه هر جای دنیا که هست به اون جایی که دلش میخواد برسه و در ضمن خدمتی هم به مردم و هموطنانش بکنه. با کمال میل من خیلی خوشحال میشم که اگه بتونم در این زمینه کاری بکنم که هممیهنان ما که در خارج از کشور هستند این درس رو بگیرن که هر جا که بودند میتونن موفق باشن، میتونن تلاش کنن و میتونن با افتخار زندگی کنن. من یکی از آرزوهام اینه که ایرانی هر جا هست سربلند باشه و برای خودش کار کنه. ایرانی بایستی از دیگر ملیت‌هایی که هستن و همبسته و همراه هستن بیاموزه اینو که یک ملت سربلندی بوده در طول تاریخ. مشکلات زیادی دیده میهن ما و مردم ما، اما همیشه سربلند از رش بیرون اومده و من هم خیلی خوشحال میشم که ببینم هموطنان ما در خارج از کشور بتونن تلاش کنن که خودکفا، مستقل و بعضشون خوب باشه، چرا که نه؟ امیدوارم. به امید موفقیت برای شما و همینطور همه هموطنان عزیزمون که در فرانسه زندگی میکنن. من هم خیلی متشکرم از لیلای عزیز. اگه یه جای اشتباه کردم دیگه حافظ میگه یاری اندر کس نمیبینم، یاری اندر کس نمیبینم، یاران را چه شد؟ لری از کاری مروت، لری از کاری مروت مر نیامد سال هاست، لری از کاری مروت مر نیامد سال به گونه ای هست که خب هنرمندان ما به ویژه تو و این صدای خوبت نمیتونین در این زمینه فقط فعالیت کنید که انشالله یه روزی امیدوارم بیش از این باشه. من البته با اینکه در موسیقی پیشرفتی باشه و آدم با زمانه پیش بده اصلا مخالف نیستم. من خودم هم دلم نمیخواد با من همیشه موسیقی ایرونی اصیل رو بخونم. دلم خواهد که در کنار کارهای دیگه که میکنم موسیقی اصیل ایرونی رو بخونم. خالی جونی رو پسم تو قد پسم تو بگونم.